الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امیدوارم لحظاتون پر از خیر و برکت باشه. امروز هم در مورد موضوع دیگری صحبت میکنیم که شاید برای همه شما حائز اهمیت هست و چیزی است که اجتناب ناپذیر هست وقوع در اونها، ولی خداوند از لطف و کرمش راههایی رو باز کرده است که انسان از وقوع در این مشکلات نجات پیدا کنه و یا از عواقب اون در امان باشه. بحث امروز ما در مورد گناهان صغیره هست. در مورد گناهان چرا به دو دسته تقسیم شده‌اند؟ کبیره و صغیره. و اصلا گناهان صغیره چی هست؟ راه دوری از اونها کدومه؟ و همچنین چه وقتی هست که امکان دارد یک گناه صغیره تبدیل بشه به کبیره؟ بعضی از انسان‌های صالح همیشه در مورد حسنات میپرسند چیکار کنیم که اجرمون فراوان بشه؟ و دسته دیگه از اصحاب و یاران پیامبر از این سوال میکردن که خطرها کدوم هست که از اون دوری کنیم. لذا خداوند هم در قرآن کریم هم بحث گناهان کبیره رو کرده، هم بحث گناهان صغیره رو کرده و راه نجات یافتن از گناهان صغیره رو هم به لطف و کرمش بسیار متنوع و فراوان قرار داده است. امروز اجمالاً در مورد این موضوع صحبت میکنیم. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر عبدالعلیم احمدزایی هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و بعد. بعدم خدمت استاد گرامی استاد زهرابی و خدمت تمام بیننده ها عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم. زنده باشید. بحث ما در مورد گناهان هست و شاید بعضیا بگن که چرا در مورد گناه صحبت بکنیم؟ چه اهمیتی داره که بحث کردن در مورد گناه؟ فقط بپردازید به این که حسنات چگونه هست، خوبی ها رو، مثلا سبحان الله اینقدر اجر داره، الحمدلله اینقدر اجر داره، حج اجر داره، نماز اجر داره، زکات اجر داره، در اینها صحبت کنید. آیا شما لزومی رو در این میبینید، ضرورتی رو در بیان بحث پرداختن به بحث گناهان میدانید؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. بدون شک رسول صلی الله علیه وسلم در حدیث مشهور می فرماید کل بنی آدم خطاء و خیر الخطائین التوابون. حدیث است که بخاری در صحیحش روایت نموده است. این حدیث دلالت به این می کند که انسان یک مخلوق ضعیف و ناتوان هست و معرض یعنی گناه ها هست، با گناه ها روبرو می شود. زین للناس حب الشهوات، شهوات هم آدم رو به گناه میکشونه. بله، یعنی دشمنی شیطان با انسان است، نفس انسان است، شهوات است، دیگر چیزهاست که انسان به گناه ها میکشاند. و قسمی که رسول صلی الله علیه و سلم این حقیقت بیان کرد که هر فرزند آدم مرتکب گناه می شود. ما چرا در مورد پیامبران میگیم که معصوم هستند؟ به این معنی است که از اونها گناه صادر نمی شود. غیر از پیامبران هر انسان از او گناه صادر می شود. وقتی که شما در مقدمه هم اشاره کردین که همیش یکی حسنات است، یعنی اعمال نیکو هست، و یکی گناه ها هست، سیئات. بله، سیئات است که قرآن کریم به اشاره نموده است و حدیث. این دو چیز مربوط انسان می شود. انسان گاه اعمال نیک انجام می دهد و گاه از او گناه ها صادر می شود. مادامی که این دوتا وجود داره، همونطوری که خداوند در قرآن کریم هم فرمود و بلوناهم بالحسنات و السیئات، بله، هم به سیئات هم به حسنات انسان مورد آزمایش قرار میگیره. مادام وجود داره پس باید دربارش حرف زد. بله، در حتی اگر در مورد حکمت گناه ها آدم فکر بکنه، یعنی حکمت گناه ها هم همیست که خداوند دوست داره وقتی که بندیش استغفار بگویه، توبه بکنه. یعنی به این معنی است که از انسان اشتباه صورت گرفت، از انسان گناه صادر شد، وقتی که دستان نیاز را به پروردگارش بلند میکند، خداوند خیلی خوش میشود. ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. دوست دارد خداوند کسایی که توبه میکنند، دوست دارد خداوند استغفار کننده ها را. به این معنی است که کسی که از او گناه صادر شد او عاجل به خداوند رجوع میکند، کسی که مرتکب گناه شد به خداوند رجوع میکند. و چند نقطه دیگه رابطه ضرور است ببینید که حدیث مشهور است که رسول صلی الله علیه و سلم فرموده، حدیث قدسی: سبقت
رحمتی غضبی یعنی رحمت خداوند نسبت به غضبش سبقت نموده است. به این معنی است که خداوند عاجل بنده هایش را عذاب نمیدهد. مرتکب گناه شد که خداوند عاجل او را عذاب بدهد، بلکه برای از مهلت میدهد تا بعد از ارتکاب گناه چی شود، یعنی به خداوند متعال رجوع بکند. یک نکته خیلی ضروری است اگر تشبیها این موضوع را بحث بکنیم. گناه همانند ویروسی هست، همانند بیماری هست. وقتی که یک انسان جسمش بیمار می شود، عاجل نیاز پیدا می کند به استعمال دارو، عاجل می رود به طبیب و پزشک تا به خاطر علاج جسم یا بدن خود را بکند و این بیماری از دور شود. گناه عین ویروس هست، گناه عین بیماری هست که روح انسان بیمار می سازد. اگر انسان وقتی که جسمش بیمار شد علاج خود را نکرد، دارو استعمال نکرد، آهسته آهسته جسم از بین می رود، نابود می شود و یا به خطرات صحی روبرو می شود. لذا انسان وقتی که بیمار می شود عاجل به طبیب رجوع می کند، عاجل دارو استعمال می کند تا دوباره امو صحتمندی را به دست بیاورد. عین چیز گناه هست. گناه روح انسان را بیمار می سازد. وقتی که روح انسان بیمار شد چی می کند؟ او به خداوند متعال رجوع می کند تا دوباره از گناه ها پاک شود. ببینید رسول صلی الله علیه و سلم چقدر زیبا فرموده است. میگوید گناه وقتی یک انسان گناه را مرتکب شد یک نقطه سیاه در قلب دل انسان ایجاد می شود. اگر توبه نمود او پاک شد، اگر توبه نمود او نقطه بزرگتر می شود، اگر توبه نمود بزرگتر می شود، بزرگتر می شود تا همه قلب را چی می شود، یعنی فراگیر می گیرد و همه قلب سیاه می شود. وقتی که سیاه شده اونجا باز دیگه انسان اعمال نیک انجام داده نمیتواند، همیشه مرتکب گناه ها می شود، یعنی سیاه دل می باشد. معروفا ولا ينكر منکرا. بله، یعنی سیاه دل می شود. بله. پس رسول صلی الله علیه و سلم برای ما حکمت بیان می کند. وقتی که شما مرتکب گناه شدین زود توبه کنید که او نقطه های سیاه از قلبتان دور شود. بله. حالا اگه بپردازیم به اینکه گناهان رو دو دسته کردن، یکی کبیره یکی صغیره، آیا این یک مستند قرآنی یا حدیث داره در اینکه گناهان دو بخش شده اند، بخشی کبیره بخشی صغیره؟ بله، این موضوع در قرآن عظیم شان هم ذکر شده است و در احادیث هم تفصیلا ذکر شده است و حتی علما کتاب‌های خاصی را در رابطه با کبائر ذنوب تألیف نمودند که کبائر ذنوب کدام هست. قرآن کریم مثلا اشاره نموده است که در رابطه با یکی از کبائر گناه‌ها، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. ببینید بزرگترین گناه کبیره شرک آوردن به خداوند است و بدترین گناه ها هست، هم بزرگترین و هم بدترین. و خداوند متعال میگوید که ما شرک هرگز نمی بخشم و مادون شرک می بخشم. شاید گناه های مختلف را انسان مرتکب شود و تحت مشیت خداوند است. ان شاء غفر له و ان شاء عذبه. اگر خداوند خواسته باشد او را مغفرت میکند، میبخشد گناهش، اگر خواسته باشد او را عذاب میدهد. ولی سخت‌ترینش همین گناه گناه شرک است که انسان به خداوند متعال شرک میآورد. آیه که فرمود و این تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم سیئاتکم و ندخلکم مدخلا کریما. بله، این تقسیم بر این هست که گناهانی وجود داره به اسم کبائر و گناهان دیگر هستند که صغائرند و خداوند اون رو مکفراتی براش قرار داده. بله، یعنی تقریبا به همین شکل آیات‌های متعدد در قرآن کریم است که اشاره صریح دارد در رابطه با کبائر ذنوب و صغائر ذنوب. همین آیه یعنی متبرکه خداوند متعال میفرماید این تجتنبوا کبائر ما تنهون. کبائر یعنی گناه‌های کبیره، گناه‌های بزرگ. اگر از این میگه خودداری کردین، میگه ما بر شما میبخشیم گناه‌های چی را؟ سیئات. اینجا مرادش صغائر ذنوب است، یعنی می گناهایی را که مرتکب شدین او را ما بر شما میبخشیم و میآمرزیم. این تقریبا به این شکل آیات‌های زیاد است. اونایی هم که در سوره کهف میفرماید، اونایی که وقتی که خداوند نامه اعمال رو به انسان ها میدهد میگن یا ویلنا ما لهذا الكتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها. بله، یعنی آیات هم صریح است در رابطه با چی؟ با صغائر ذنوب و کبائر ذنوب که قرآن کریم به او اشاره صریح نموده است و همچنین در احادیث هم ذکر شده است. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم هم صراحتا بیان نموده است که اجتنبوا
کبائر الذنوب، یعنی باز گفته که الاشراک بالله، عقوق الوالدین، اکبر الکبائر. الا اخبركم باکبر الکبائر الاشراک بالله و عقوق الوالدین، مثلا و دیگه مثلا سرقه و زنا و بهتان، اینا اکبر کبائرن و بله اینا کبائر کمتر از اینها وجود داره، در درجه اینها نیست ولی کبائر. بله، یعنی تقریبا در این احادیث هم صراحتا به گناهان کبیره اشاره شده است که فلان فلان گناه ها اگه گناه بخوام کبیره تعریفی رو از گناهان کبیره و صغیره ارائه بدیم، تعریف چی هست؟ به چه شیوهی میشه شناخت که گناه کبیره کدوم، صغیره کدوم؟ بله، در رابطه علما بحث های طولانی نمودن که گناه کبیره تعریف چی است و صغیره چی است، ولی اتفاقا یعنی نقطه اتفاقی در رابطه به تعریف این دو گناه است که گناه کبیره همون گناه است که به مرتکب از او حد دنیوی جاری می شود و وعید اخروی و یا لعن الهی به او چی می شود؟ به او تعلق می گیرد. این چی است؟ میگه گناه کبیره است. مثلا برای این اگر حد دنیوی داشته باشه، مثلا قطع دست برای دزد، مثل قصاص در قتل، جلد برای کسی که مرتکب زنا شده، قصاص برای کسی که قتل کرده، این حد دنیوی است. به این میگن حد، به این میگن حدود شرعی. اگه حدود شرعی داشته باشه این یک پس میشه کبایر. دوما اینکه وعید و لعن اخروی، وعید عذاب شدید باشه. بله، مثل کسی و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها و غضب الله علیه و لعنه، اینها دلیل بر این هست که این گناه کبیر است. بله بله، یعنی اینمی تقریبا نشانه های گناه های کبیر است که مثلا خداوند متعال به مرتکب این گناه در دنیا حدود تعیین نموده است که اگر شما این گناه ها را مرتکب شدین باید این حدود بالایتان جاری شود. بله. و در عین وقت اگر انسان از این گناه ها توبه نکرد، دست نکشید، خداوند برشان عذاب های اخروی میدهد. حتی این نقطه قابل یادآوری است جناب شیخ که اگر یک کسی حد بالایش جاری شد، آیا خداوند او را در قیامت عذاب میدهد یا خیر؟ در رابطه حدیث ماعز است که رسول صلی الله علیه و آله فرمودن وقتی که حد را بالایش جاری نمودن، حد رجم بود، میگه از بدنش خون پرید و به بدن یکی از اصحاب اصابت نمود و اونها لفظ زشت برشان استعمال نمود. بله، رسول صلی الله علیه و آله گفت که نه خیر، الفاظ زشت برای استعمال نکنین. قسم به خداوند اگر میگه توبه نموده است که اگر بالای اهل مدینه توزیع شود به همه کفایت میکند. به این معنی است اگر بالای کسی حد دنیوی جاری شد، خداوند این گناه را از او پاک میکند، بر از او وعید اخروی نیست، عذاب اخروی نیست، چرا که نمی حد رو پاک ساخت. و خیلی درس ها در این فرمایش رسول الله علیه السلام هست که انسان چگونه تعامل کنه با اهل معصیت و گناه، چگونه تعامل کنه با گناهانی که وجود داره و پیش میاد. خیلی مواقع است وقتی که میبینن یه انسانی مرتکب گناهی شده، دیگرانی که دو رکعت نماز میخونن به دیده اشمئزاز، به دیده حقارت به اون نگاه میکنن، در حالی که شرعا این غلط هست. و در موارد مختلف دیگه هم بوده کسی که مشروب خورد و مردم داشتن حالازه یکی با دمپایی میزد، یکی با نمیدونم هر کسی به شیوهی، حکم شرعی اون این شیوه بود و بعضی هم بد گفتند، حرف بد زدن در حقشون. پیامبر منعشون کرد، گفت این کارو نکنید. و این منع کردن رسول الله حد جاری کردی، تموم شده دیگه. کسی حق نداره به دیگری بد بگه. در هر بد گفتنی هم خودستایی هم وجود داره، گویی اینکه ما دیگه امکان داره مرتکب گناه نشیم، در حالی که کسی در امان نیست، نه از وسوسه شیطان نه از مکر الهی. هیچ کدوم از انسان در امان. ولا یأمن مکر الله الا القوم الکافرون. یک توقف کوتاهی میکنیم، برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم، برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث اول صحبتمون پرداختیم به این که گناهان دو دسته هستند، کبیره و صغیره، و خداوند در قرآن کریم هر دو رو بحث کرده است. و اینکه نشانه های گناه کبیره چی هست و گناهان صغیره تعریف اون چیه که الان به اون خواهیم پرداخت. ما در خصوص گناهان کبیره قبلا هم صحبت کردیم، تعریفش هم جناب عالی الان فرمودی که یکی اینکه حدود شرعی برش جاری بشه، دوم اینکه عذاب شدید قیامت، و سوم اینکه مورد لعن خداوند قرار گرفته باشه. همونطوری که خداوند می‌فرماید لعن الله الواشمات و المستوشمات، این لعن دلیل بر اینه که این گناه کبیره است که خدا لعنت کرده اون رو.
از گناه کبیره میگذاریم بیام سراغ گناهان صغیره، چون موضوع و مدار بحث امروز ما در همین است. گناه صغیره رو چگونه بشناسیم و تعریف اون چیه؟ بله، اگر ما تعریف گناه کبیره را عکس کنیم و صغیره می شود. مثلا هر گناهی که دو بالای انسان یا مؤمن حد جاری نمی شود، حد شرعی نداره. حد شرعی مثلا مرتکب شده است ولی حد شرعی ندارد که بالایش جاری شود. این یک علامه چیست؟ گناه صغیر است. دوم، به مرتکب از او وعید اخروی و یا لعن الهی چی نمیشه تعلق نمیگیرد. این چیست؟ این تعریف گناه صغیر است، قسمی که علما این را به می شکل تعریف نمودن. پس گناه هست ولی خداوند نهی کرده از اون. بله. یا پیامبر نهی کرده از اون، فرموده این براتون بهتره. بله. اگه این کارو بکنید بهتره، اگه این کارو نکنید بهتره. مثل همون آیه که مثلا میفرماید و قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم ذلك ازکى لهم. بله. اینجا فرمود این براشون زکات دهنده تر، یعنی چی؟ رشد میده به اونها، تزکیهشون میکنه که اگر از نگاه کردن به نامحرم دوری کنند. پس نگاه کردن گناه صغیر است، چون نه حد شرعی داره، نه لعن و نفرین شده و حتی عذاب شدید هم دربارش بحث نشده. لذا اونجا میبینیم اون گناه صغیر است و کفاره اون هم میشه، حالا بعداً خواهید گفت. بله. حتی جناب شیخ ببینید که در رابطه به مقاماتی که خداوند متعال در رابطه به بهشت بیان کرده که در بهشت درجات است. درجات به این معنی است که هر کسی که به خداوند متعال نزدیک باشد مقامش بالاتر هست، به طرف بالا می رود. و در جهنم درکات هست، یعنی هر کسی که جرمش بیشتر باشد میزان عذاب سخت‌تر بله میشه، پایینتر می رود و هر قدر پایینتر می رود عذاب بیشتر می شود. این المنافقین فی درک الاسفل من النار. بله. حتی امام بخاری رحمه الله در صحیحش یک باب دارد به نام باب اخف اهل النار، اخف عذابا اهل النار. باز گفته است ابو طالب اخف الناس عذابا یوم القیامه، اخف الناس عذابا یوم القیامه. یعنی این چیز، یعنی عذابهای روز قیامت مختلف هست ولی خفیف ترینش بالای ابو طالب عم رسول صلی الله علیه و سلم، کاکا یا عموی پیامبر صلی الله علیه و سلم. او چیست؟ میگه توضع جمرتین فی اخمص قدمیه فیغلی منهما دماغه. یعنی در بلندترین، در بالاترین جهنم می باشد. او عذابش چیست که در یعنی کمترین درجه. بله پاهاش قوق آتش گذاشته می شود که دماغ از او جوش می خورد. این چی معناست؟ یعنی این همو مراحل عذاب است که خداوند متعال برای انسان ها می دهد. لذا مثل که ما تقسیم بندی کردیم گناه کبیره گناه صغیره، خداوند متعال هر انسان به اساس جرمی که انجام داده به مو اندازه عذاب میدهد. این نیست که همه اهل نار یک نوع عذاب هستند، عذابهای مختلفی هست. پس به این خاطر است که عذاب اهل کبیره بیشتر است نسبت به عذاب اهل صغایر. بله. البته اون مثالی رو که اشاره فرمودید در اون حدیث اومده، بحث اینه که بحث شرکه. اونجا چون ابو طالب به هر حال مسلمان نشد و اون شرک هست که اون عذاب سخت رو داره، وگرنه عذابهای آسان تر از اون بسیار فراوان هست در جهنم برای مؤمنینی که اهل معصیت بودن. بله. اهل معصیت عذابشون از اون خیلی کمتر و خفیفتر هست. بله. دیگه تقریبا چی بود؟ یعنی تعریف گناه صغیره فرمودید که این هست که وعید عذاب شدید نباشه، حدود شرعی نداشته باشه، زیاد به شدت به توصیف بدی وصف نشده باشه. چون بعضی از گناهان هست در قرآن کریم و چین اولا حدود شرعی نداره، در قرآن کریم هم وعید عذاب شدید براش نیومده، ولی به شیوه بسیار بدی بحث اون شده، مثلا غیبت. ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا فکرهتموه. این در حالیه که گناه کبیره، غیبت گناه کبیره است، ولی با وجود اینکه گناه کبیره است خداوند نه حدود شرعی براش تعیین کرده، نه وعید عذاب شدید داده و نه اینکه لعن شده. هیچ کدوم از اینها، بلکه توصیف بسیار سختی برای اون در نظر گرفت. بله واقعا. دیگه اینجا تقریبا همین مسائل گناه صغیره را اگر ما بحث میکنیم به این معنی است که انسان باید دائما از هر انواع گناه ها اجتناب بکنه. چرا؟ وقتی که گناه میگم به این معنی است که این کار زشت است، این کار ضررناک است. حتی نکته که شما اشاره کردین خیلی مهم است. شاید گناه صغیره باشد ولی مفاسدش بیشتر باشد، ضررش بیشتر باشد. یعنی دو رابطه مثلا وعید نباشد،
یک کسی دروغ میگوید مثلا، یا کسی غیبت میکند یا نمامت میکند یا گناه دیگری که مفاسدش بیشتر و بیشتر هست، حتی به گناه کبیر انسان میرساند. پس انسان باید از هر نوع گناه ها، بعضی گناه ها فردی هست به فرد تعلق میگیرد و بعضی گناه ها به جامعه تعلق میگیرد و گناهانی هم هست که سبب کبائر میشن، خودشون کبیره نیستند ولی تبدیل به کبیره میشن، مثل همون نگاه کردن به من نامحرم. اول نگاه کردن، بعد وعده دادن، بعد نمیدونم حرف زدن، بعد تا میرسه به ارتکاب فاحشه. پس گناه صغیره ادامه دادنشون رو تبدیل به کبیره میکنه. ابتداً بحث اسباب گناهان رو اگر بفرمایید، چرا ما گناه میکنیم؟ سبب اصلی گناه چی هست؟ خود انسان، یعنی خداوند متعال انسان به شکلی آفریده که یک مخلوق ضعیف هست، یعنی در مقابل گناه ها یعنی توانمندیش چیز ضعیف است. یعنی هر انسان متفاوت است. وقتی که ما درجه پیامبران رو میبینیم چرا بلندتر هست؟ اونها مقاومت ایمانیشون بیشتر هست. اونها در مقابل گناه، در مقابل نفس، شهوات نفس چی هستن؟ ایمانشون خیلی قوی است. ولی از انبیا پایینتر اگر انسان ها را میبینیم متقین هستن، مثلا انسان های مقربین هستن یا عوام مسلمانان. یعنی در ایمان اونها چی هستن؟ در درجات ایمانی متفاوت هستن. کسی که ایمان قوی داشته باشه در مقابل گناه ها مقاومت داشته باشه. انسان های ضعیف هستند که اگر هر باد بالایشان آمد اونها را میپراند. این بادها اسباب گناه خیلی زیاد است. اولین سببش شیطان است. شیطان دشمن انسان هست. وقتی که شیطان خداوند از رحمتش راند، این وعده را کرد که انذرنی الی یوم یبعثون. بعد از فرمود که لاحتنکن ذریتهم اجمعین، یعنی من امین نسل یا ذریه آدم چی میکنم؟ نابود میسازم، ریشه‌کن میسازم. بعد از او حتی می شیوه های گناه را خود شیطان معرفی میکند که لآتینهم من بین ایدیهم و من خلفهم و عن ایمانهم و عن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین. یعنی این شیوه های گمراه کننده انسان هست که انسان چگونه شیطان گمراه میکند. از پیش روی، از پشت سر، از راست، از چپ میاد که انسان گمراه میسازد. پس اولین سبب از اسباب گناه ها شیطان است. شیطان دشمن انسان هست. شیطان نمیگذارد که انسان اعمال نیک انجام بدهد، او را میکشاند به طرف گناه ها. دوم سبب از اسباب گناه نفس انسان هست. این نفس لاماره بالسوء، در نفس خواهشاتی هست. من میخواستم یک سوالی برام ایجاد شد در بحث این که بحث شیطان رو کردی، خیلی نقطه مهمیه. اون آیه هم که فرمود لآتینهم من بین ایدیهم و من خلفهم و عن ایمانهم و عن شمائلهم، و گفت که از هر چهار طرف به سویش میام. معنی این است که واقعا اون رو محاط میکنم به وسوسه های زیاد، یا واقعا هدف اومدن جسمی هست؟ اصلا تعامل شیطان با انسان هر نوع هست، ولی بیشترش وسوسه هست. من الجنة والناس، مثلا در سوره ناس که آمده است، من وسواس الخناس. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس. یعنی شیطان وسوسه میکند انسان. حتی در عبادات، در نماز، یک مسلمان نماز میخواند شیطان میاد رو وسوسه میکند، نمیگذاره که نماز بخواند. و در وسوسه کردن در واقع تزیین سیئات هست. یکی از کارهایی که فرمود لازینن لهم، گفت که من براشون زیبا جلوه میدهم. گناه رو اینقدر قشنگ میکنه و توجیه برای آدم میاره، میره گناه رو میکنه، بعد توجیه هم یادش میده که این گونه توجیه کن. تو جوان اشکال نداره، حالا یه بار رفتی فرق مشروب خوردی یا رفتی با یک نامحرمی در ارتباط بودی، شیطان این رو تزیین میکنه براش. حالا خودتنها تو که نیستی، حضرت آدم هم گناه کرد، تنها که تو نیستی، نمیدونم همه دارن گناه میکنن، کافی یک توبه و استغفار کنی. از این جهت معنیش یعنی از راهی وارد میشه که انسان خودش هم شاید متوجه نشه چون کلاه سرش رفته و فریبش داده. حتی در حدیث مشهور داریم که میگه وقتی که آذان فجر بلند میشد، میگه شیطان میاد یعقد عقدة فی اذن الانسان، یعنی تو خواب هستی، آذان شنیده شد، اگر کسی مؤمن است بلند میشد وضو میگیرد، اما شیطان میاد میگه در گوش انسان یک گیره را بسته میکنه که خیر است، فعلا وقت زیاد است. بعد از او اقامت گفته شد، باز میاد میگه گریه دوم رو میزند، میگوید که وقت بیشتر است. بعد از اون نماز تمام شد و حتی نماز به قضایی میرسه، طلوع آفتاب، بله اما گریه سیومی رو میزند. به این معنی است که شیطان نمیگذارد. یعنی تو نیست که شیطان با انسان نشسته است با او صحبت میکنه، نه، این وسوسه هایی است که
از طریق چشم، از طریق گوش، از طریق زبان بر انسان الهام میکند، یعنی میاندازد در قلب از ولی این با وسوسه. این وصف خدا میفرماید لیس له سلطان، میفرماید که قدرت نداره شیطان قدرت اینقدر قوی سلطانش غالب نیست بر انسان مگر به کسی الا الذين يتولونه، مگر کسانی که شیطان رو به ولایت پذیرفتن. وگرنه شیطان اینقدر کافیه شما اگر میخوای شیطان رو دور کنی اجازه ندی بیاد داخل خونت، میگی بسم الله، میری داخل خونه دیگه جا نیست، شیطان نمیتونه بیاد. میری سر سفره غذا میخوری میگی بسم الله، غذا دیگه نیست برای شیطان. یعنی با یک بسم الله گفتن هم از خونت بیرونش کردی، هم از سفرت بیرونش کردی. در همبستری بسم الله میگی دیگه شراکتی نداره در اون. در هر چیزی یک یعنی با آسان ترین کار میشه جلوشو گرفت. ولی مشکل اینجاست که ما نفسمون بده، نفس اماره بالسوء. این رو بفرمایید. بله این حتی در سوره ابراهیم هست که خداوند متعال میفرماید و قال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي. یعنی ما سلطان، خود شیطان میگه قدرتی نداشتم، قدرت نداشت، ما شما رو دعوت کردم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم. شما خودتونید. بله. یعنی ما وظیفه‌ام وسوسه بود که برای شما وسوسه دادم، دیگه ما توان سلطان بالای شما نداشتم. یعنی نقطه که شما اشاره کردین خیلی زیبا است که شیطان بالای انسان سلطه ندارد بلکه وسوسه میکند. انسان‌های ضعیف پیروان شیطان میشوند، انسان‌های قوی مثل که شما نمونه‌هایش رو بیان کردین بسم الله میگوین، اعوذ بالله میگوین و شیطان از خود میرانند، بالای اونها سلطان ندارن. این چی است؟ یعنی این شیطان است که دشمن انسان است و انسان به گناه ها میکشانه. دومش نفس انسان است که از شیطان خطرناک. بله، نفس انسان بعضی اوقات انسان به گناه ها میکشانه. این نفس الاماره بالسوء الا من رحم ربی، یعنی نفس انسان به گناه ها میکشاند. قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. بله. یعنی حتی تزکیه نفس وقت که علما بیان میکنن این بسیار یک موضوع مهم است. قرآن به او صراحتا اشاره کرده. نفست باید به طاعات، به عبادات، به اذکار، به اعمال صالحه تزکیه بکنن تا شما را به طرف خوبی ها بکشانن و از بدی ها شما را دور داشته باشند. پس نفس انسان هم یکی از اسباب گناه هاست که انسان را به طرف گناه میکشاند. همچنین شهوت هم یکی از غرایزی است که خداوند متعال در جسم انسان گذاشته است و شهوت های مختلفی است. مثلا شهوت مال است. اگر اجازه بدید توقفی میکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، یک توقف کوتاهی میکنیم برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش از صحبت‌های امروزمون پرداختیم به تعریف گناهان کبیره و صغیره و اینکه چگونه در قرآن کریم و در سنت پیامبر اومده اند و داشتیم در مورد اسباب گناهان صحبت کردیم. سبب اول شیطان، سبب دوم نفس اماره بالسوء و سبب سوم شهواتی که خداوند در وجود انسان قرار داده است که این شهوات لازم و ضروری هست برای ادامه حیات بر روی زمین، ولی اگر کنترل نشود باعث می شود که انسان وارد حیطه و حدود گناهان بشود. این سه مورد رو اشاره فرمودید جناب دکتر. موارد دیگری هم وجود داره؟ بله، این شهوات اگر بیشتر اشاره بدیم بهتر است. خداوند متعال می‌فرماید که افرأیت من اتخذ الهه هوا، یعنی هوا و هوس نفس خود اله یا معبود خود قرار میده، یعنی تابع نفس و شهوات خود هست. و در آیه دیگر می‌فرماید که ولا تتبعوا الهوا فیضلک عن سبیل الله. این شهوات مختلف است. شهوت مال، بعضی مردم مال اونها را کور کر می‌سازد. به خاطر مال چی میکند؟ دزدی میکند، رشوت میگیرد، سود میخورد. این انسان را به طرف گمراهی میکشاند. شهوت مثلا پادشاهی و جاه و جلال است، به خاطر به قدرت رسیدن مرتکب هر جرم و جنایت میشود. این شهوت جاه و جلال است. قتل میکند، دزدی میکند، مثلا ظلم میکند تا به پادشاهی و به مقام برسد. شهوت مثلا چی است؟ شهوت زن هست که مرتکب زنا میشود. این چی است؟ شهوت‌های جنسی. بله، شهوت‌های جنسی، چون هم در زن وجود داره هم در مرد وجود داره. تنها این نیست که در مرد شهوت. بله یعنی انسان به گناه ها میکشه. این انواع شهوات بود که یکی از اسباب گناه ها حالا است. چون مسائل زیادی داریم، دو تا موضوع مهم باید بحث بکنیم امروز در پایان صحبت امروزمون. یکی این که یک گناه صغیره چگونه تبدیل به کبیره میشه و دوم این که کفاره گناهان صغیره چی است. بله،
تقریبا چند مورد در رابطه به که گناه صغیره به کبیره تبدیل می شود. اولش علما میگن که اصرار به گناه های صغیره یا تکرار نمودن گناهان صغیره او را چه به کبیره میرساند. لا صغیره مع اصرار ولا کبیره مع استغفار، بیهقی روایت کرده در شعب الایمان. پس اگر کسی یک گناه صغیره رو انجام بده و با تکرار، اولا صغیره از امکان داره با یک استغفرالله پاک بشه. بله. اگر کسی مرتکب گناه صغیره شد بگه استغفرالله پاک میشه، بگه الحمدلله پاک میشه، بره وضو بگیره 2 رکعت نماز بخونه پاک میشه. ولی اگر بر این اصرار کرد، یعنی مرتب تکرار کرد این رو، بله. این اصرار کردن بر گناه اون رو تبدیل به کبیره میسازد. به این معنی است که انسان وقتی که مرتکب گناه میشود و او رو تکرار میکند، یک انسان ضعیف الایمان هست و نمیخواد پاک شود. یک انسان به طرف همه کثافت های گناه حرکت میکند. خیلی جالبه در اوصاف انسان های متقی خداوند کریم میفرماید در قرآن کریم ولم یصروا علی ما فعلوا. بله. نمیفرماید که گناه نمیکنند، میگه فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم. مرتکب فاحشه یعنی گناه بزرگ و مرتکب ظلم به خودشون شدند ولی اصرار نکردن بر. بله، یعنی گناه کردن این چیز، این یک اشتباه از انسان صادر می شود و صفت مؤمن است که بعد از گناه باید توبه نماید. حتی حضرت اهل تقوا. بله، حضرت عمر رضی الله عنه در رابطه به میاد چی میفرماید که یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبه نصوحا. نصوحا، توبه نصوحا میگه که انسان هرگز به گناه بر نمیگرده. یعنی مرتکب شد ولو کبیره هم باشد بر نمیکند. باز نمونه هایش بعضی علما بیان کرد، مثل که شیر از پستان یک حیوان بیرون میشد دوباره برگشت از خیلی ناممکن هست که دمو پستان دوباره اون شیر داخل شود. این چیز یعنی اصرار نمودن به گناه یک از اسباب چیز که صغیره رو به کبیره تبدیل میکنه. دومش ای که ناچیز شمردن گناه. خیر است، ما در زبان فارسی یک مثل داریم میگه خیر است، خیر است. گناه میکند، چرا این کار کردی؟ خیر است میگه، باک نداره. یا بعضی مردم میگه خیر است، کلی مردم این کارو میکنه. همین خیر است، خیر است یعنی احتقار شمردن، ناچیز شمردن، کوچک شمردن گناه. میگه لا تنظر الى المعصیه وانظر الى من عصیت. بله. بله. نکن به خود گناه چی کاری رو کردی. بله. این تقریبا سبب دومیش است که حتی در رابطه حدیثی هم داریم که از اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل شده، میگه و فرمودن که انکم لتعملون اعمالا هي ادق عندكم من الشعر كنا نعدها في عهد رسول الله صلی الله علیه و من الموبقات. شما کارهای را انجام میدین که به نظر شما مانند یک مو هست، یه چیز کوچکی است و در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را جمله موبقات و مهلکات میشمردیم که بسیار گناه بزرگی است. پیش شما ناچیز است، کوچک است، اما به نزد ما از جمله بیخی گناههای بزرگی شمرده میشد. یعنی ناچیز شمردن گناه هم از چی است که صغایر به کبایر میرساند. همچنان افتخار کردن به گناه. انسان چرا افتخار بکنه؟ یعنی یک کار بدی کرد چرا افتخار بکنه؟ و پیامبر صلی الله علیه و آله یعنی یک گناهی رو مرتکب شده بیاد در بین مردم بگه که من این گناه که من چنین و چنان کار کردم. کل امتی معافات الا المجاهرین و ان من الاجهار ان يعمل العبد بالليل عملا ثم يصبح قد ستره ربه فيقول يا فلان قد عملت البارحه كذا وكذا. سبحان الله. یعنی تو گناه کردی، خدا گناهت بالات پوشاند، ولی این انسان میاد فردا میگه که نخیر من فلان دزدی کردم یا قتل کردم یا فلان کردم. افتخار کردن هم صغیره را به کبیره تبدیل میسازد، ولو گناه ناچیز باشه. ولی که انسان یاد میکند، افتخار میکند، این هم چیز یکی از صغایر به کبایر میرسد. اخیرش خوش بودن به گناه، اظهار خوشی کردن به گناه. مثلا یک نفر شراب خورد یا قتل کرد، خیلی خوش است که من امروز 10 نفر رو کشتم، به قتل رساندم، یا گناه فلان. امی اظهار خوشی ولو که گناه صغیره باشد او را به کبیره میرساند. البته اینا همه گناه کبیره بودن مثال زدید، ولی گناهان صغیره دیگری مثلا مثال چون مسئله قتل و مسئله شرب خمر و مسئله اینا خودش کبیره است. بله. مثال دیگری که اگر گناه صغیره مثل اینکه کسی مثلا به کسی اذیت برساند، بله، به اذیت رساندن به همسایه، به یک مسلمان، ولو که به اذیت کمی باشد، ولی این که انسان به کار بد کسی رو مسخره کنه، بله، مسخره کردن، تحقیر نمودن، ولو که این کار چی است، یعنی کوچک هم هست، ولی انسان که میبالد به گناه افتخار خوش می باشد، این هم چی است؟ همین انسان به چی میرساند؟ گناه تبدیل به کبیره میکنه. این تقریبا 4 اسباب بود.
در رابطه با مکفرات گناه ها. بله. در مورد این که این 4 موردی که گناه رو تبدیل به صغیره رو تبدیل به کبیره میکنه و خیلی امر خطرناکیه، مخصوصا اینکه کسی افتخار کنه به گناه کردن. اگر قبح گناه از دیده انسان برود، انسان دیگه خیلی آسان گناه میکنه. یعنی قبحش شکسته میشه. گاهن خیلی موارد هست که در بین جامعه گناه قبحی داره، مردم از این که این گناه رو بکنن شرمنده‌اند، اما وقتی این قبح شکسته شد تبدیل میشه به یه افتخاری، یه حسنی تبدیل میشه. بین دوستان داره به افتخار مثلا میگه من این کارو کردم، رفتم مثلا مطلق گفتم به دختر فلانی، رفتم به فلان چیز نگاه کردم، یک مسخره کردم، فلان دوست رو مسخره کردم، بعد میاد میخنده بین دوستاشو داره به خوشی از اون یاد میکنه. اینه که قبح گناه شکسته شده و خود شکستن قبح گناه خود یک گناه. بله، یعنی بعضی مردم حتی در رابطه با گناه ها عادی میشود. گناه کرد برش یک چیز عادی مثل خوردن نوشیدن می باشد. شما ببینید همین زنبور عسل همیشه بالای گل ها میشیند. اگر زنبور عسل بالای نجاست ها بشیند و میمیرد، ولی بالای نجاست ها همین مگس میشیند. مگس جایش نجاست هاست. مگس دیگه نجاست ها برش عادی است، ولی زنبور عسل چون که بالای گل ها میشیند و عسل میدهد، این چیز در بحث مجاهرت به معصیت، یعنی این رو جهارا انجام دادن، جلو مردم انجام دادن، امروز متاسفانه با وجود مواقع تواصل اجتماعی خیلی زیاد شده. مجاهرت به معصیت، طرف میبینی یک زنی خودش رو برهنه کرده، داره خودش رو از خودش فیلم میگیره، بی‌حیایی خودش رو داره نمایش میده. بله بله. و یا کسی دیگری داره حرفای مفت بی معنایی میزنه یا آواز میخونه یا موسیقی میگه یا نمیدونم فلان. مجاهرت به معصیت قبلا اگه کسی گناهی میکرد پنهانی بوده نمیگفت به کسی، یا بین 2 نفر و 10 نفر بود، بین 10 نفر گناهی میکردن میدونستن، یا فردا به دوستاش میگفت. ولی امروزه در مواقع تواصل اجتماعی میذاره، در فیسبوک میذاره، در نمیدونم اینستاگرام میذاره، در تلویزیون ها وجود داره که همه گناهان رو به شکل جهری علنا داره نشون میده. بالکل این بسیار موضوع مهم است، بسیار خطرناک است. یعنی میست که صغایر به کبایر تبدیل میکند. گناه کرد یعنی از او صادر شد، چون که ولی به او مجاهرت میکند، مثلا در وسایل تواصل اجتماعی میکنه، اون رو پخش میکنه، باش افتخار میکنه، خودش هم خوشحاله از اینکه دیگران، حالا فرض کن مردی یا زنی، خوشحاله که دیگران اون رو دارن میبینن در این حالت، در این وضعیت دارن اون رو میبینن، خوشحال افتخار میکنه. هم مجاهرت کرده، هم افتخار کرده، هم خوشحال کرده، هم اون رو پخش کرده، هم تکرار و اصرار. چون حالا این سوال اینجاست که آیا این که یک بار فیلم از خودش گرفته و گناه کرده، این که مرتب پخش میشه دیگران میبینن، این جزء تکراره؟ بالکل این تکرار است که صغیره را به کبیره مبدل میسازد. چرا که همه مردم فاسد میسازد. یکی از اسباب فساد جامعه هست. گناه کرد، تو گناه رو پخش میکنی، به این معنی است که میخوای که مردم هم آهسته آهسته به راه شما روان شوند. پس اینمی یکی از اسباب که صغایر به کبایر تبدیل میکند. و نقطه دیگر، یک مثال دیگرش هم ذکر میکنم که بعضی مردم خصوصیات مردم پخش و نشر میکنه. جناب شیخ، این هم گناه هست، حتی ممکن از گناه کبیره باشد که کبیره است. بله، مثلا یک کسی تصویر داره یا فیلم از خانوادیش داره، مردم او را پخش میکنه. چرا پخش میکنی؟ یعنی از صفات منافقینی بود که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم که اسرار مسلمانان را چی میکردن؟ پخش میکردن. این هم از گناه کبیره است که باید مردم متوجه باشند. تشییع فاحشه گناه کبیره است. بله. و تشییع اسرار مردم. بله، اسرار مردم. این هم خصوصا در این زمان که یعنی وسایل فساد خیلی زیاد شده، حتی وسایل تواصل اجتماعی خیلی زیاد شده، انسان باید خیلی متوجه باشن. در مورد کفاره گناهان صغیره صحبت بکنیم. گناهان کبیره حالا اون جدا هست، کبیره که باید به چه شیوهی حالا اون رو کفارش چی میشه، صغیره کفارش چی هست؟ بله، تقریبا کفاره عموم گناه ها مشابه هست، کبیره و صغیره، که اولش توبه نمودن است که انسان باید هر گناهی را مرتکب شد، اگر صغیره است یا کبیره است، توبه کند، به خداوند متعال رجوع بکند. و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون لعلکم تفلحون. استغفار گفتن است، هم از جمله مکفرات گناه است. گناه کردی استغفار بخواهید. قبل از اینها آیا ستر کردن خود، انسان مرتکب گناهی میشه، خودش رو ستر کنه، آیا جزو مکفرات نمیشه؟ تقریبا یعنی خودش ستر کردن اون معامله زمینه از جمله چیزهایی که فرمودید تا گناه کبیره صغیره به کبیره تبدیل میشه اینه که این رو تشییع میکنه. بله. ولی اگه ستر کرد
خودش زمینه بخشیده شدن و کفاره شدن فراهم بله. میشه. یعنی این معامله بین خداوند و بین همین انسان است. شاید انسان یک گناه کبیره کنه و ستر کنه، یعنی به این معنا نیست که خدا او را برش بخشید، نه خیر. یعنی گناه را کرد، ستر کرد، این کار خوب است که گناه را باید بخش نکنه. خب ما چند دقیقه بیشتر نداریم، همین بله. مسائل رو بفرمایید به ترتیب. همچنان عبادات یک از جمله مکفرات است. وضو گرفتن، نماز خواندن، روزه، زکات، حج، انسان از گناه ها از گناه ها پاک میکند. و همچنان نیکی کردن، اعمال نیک انجام دادن. ان الحسنات یذهبن السیئات. گناه کردی و خالق الناس بخلق حسن، اتق الله حيث ما كنت و اتبع السیئه الحسنه. یعنی بعد از گناه انسان کار نیک انجام بده، یعنی کار خیر انسان از گناه ها چی میکند؟ پاک میسازد. و از مردم، یعنی هر مصیبتی که برای انسان میرسد، همین درد و مصیبت هم انسان از گناه ها پاک میسازد. ما یصیب المؤمن من وصب ولا نصب ولا سقم ولا حزن حتى الهم يهم الا كفر به من سیئاته. یعنی درد و غمی که بر انسان میرسد، این از لطف و رحمت خداوند است که اینها را وسیله مکفرات گناهان قرار داده است. از حضور شما جناب دکتر عبدالعلیم احمدزی بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خداوند میخوانم که به همه ما توفیق عبادت و بندگی خالصانه را عنایت بفرماید و توفیق دهد که از گناهان دوری کنیم و اگر مرتکب گناه شدیم توبه کنیم و بازگردیم و کفاره گناهانمون بشود. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.